سلام دوستان، حالتون چطوره؟ به انگلیش مجیک خوش اومدید. امروز میخوایم در مورد یه موضوع خیلی مهم، یعنی کارهای خونه مثل تا کردن لباس، جارو کشیدن، لباس پوشیدن، تمیز کردن و غیره صحبت کنیم که بهش میگند household، یعنی کارهای خانه. بریم ببینیم که توی این ویدیو قراره با هم دیگه چی یاد بگیریم. در آخر ویدیو دوستان واسهتون یه متن آوردم که تمام این کلمات رو یک جا توی اون متن استفاده کردم. شما میتونید از کاربرداش استفاده کنید و در آخر هم ترجمه کامل متن رو گذاشتم. در مورد جارو زدن کف زمین میخوام بگم بچه ها، جارو زدن کف زمین به نحوی که دارید میبینید، یعنی جارو برقی نیست، جارو دستی باشه، ما توی زبان انگلیسی بهش میگیم sweep the floor. sweep the floor. floor همون زمین منظورشه. پس یعنی از جارو خاک انداز وقتی استفاده بکنیم، آشغالا رو بخوایم جمع بکنیم، میگیم sweep the floor. تمیز کردن گاز با دستمال رو میگن clear the stove. clear the stove. stove یعنی گاز، clear همون تمیز کردن میشه. و اما گردگیری مبلمان، بچه گردگیری مبلمان و کلن گردگیری وسایل خونه رو میتونیم بگیم dust the furniture. dust the furniture. گردگیری مبلمان. کلا فرنیچر معنی اسباب و اساسیه هم میده. جارو کشیدن کلا میشه وکیوم. خب ولی حالا جارو کشیدن قالی رو میگن vacuum the carpet. vacuum the carpet. carpet هم همون فرش و قالی معنی میده. جارو کردن فرش. بچه ها کف زمین رو اون سری گفتیم که میخوایم جارو بکشیم برای اینکه بیایم و آشغالای ریز رو جمع بکنیم. ولی اگر کف زمین رو با تی بخوایم تمیز بکنیم باید بگیم mop the floor. mop the floor. با تی رو میگیم mop the floor. دیگه اون آشغالای ریز رو نمیخوایم تمیز کنیم، میخوایم یه گردگیری انجام بدیم. از کف زمین میگیم mop the floor. اینا خیلی مهمه، همه رو نمیتونیم با یه اصطلاح بیان بکنیم، هر کدومش اصطلاح خاص خودش رو داره توی زبان انگلیسی. تمیز کردن یا همون مرتب کردن تخت رو میگن make the bed. make the bed. make the bed. مرتب کردن که شما حالا پتو رو بردارین، پهن بکنید روی تختتون و حالا همه چیز رو صاف و مرتب بکنید رو میگن make the bed. لباس پوشیدن رو دوستان چی میگیم؟ لباس پوشیدن رو میگیم get a dress. get a dress. توی جمله میگیم to get a dress. to get a dress. dressed. اوکی؟ کلمه بعدی تا کردن لباس هاست دوستان. توی زبان انگلیسی تا کردن لباس رو میگن fold up. fold up the clothes. the clothes. fold up the clothes. پهن کردن لباسا برای خوش شدنشون رو در زبان انگلیسی میگن hanging. hanging the clothes. hanging the clothes. پاک کردن شیشه، تمیز کردن شیشه یا همون شیشه پاک کردن، یا آره دیگه شیشه پاک کردن رو میگن cleaning the windows. cleaning the windows. یعنی اونا میگن پنجره پاک کردن، نمیگن شیشه پاک کردن. کلمه بعدی شستن لباس با دست دوستان. وقتی میخوایم لباس رو با دست بشوریم میشه washing the clothes. washing the clothes یعنی لباس شستن.
ولی وقتی میخوایم ظرف رو بشوریم washing the dishes ظرف شستن رو میگیم washing the dishes. حالا گردگیری کردن میشه dusting. بچه dust به معنی گرد و غباره، ولی dusting همون گردگیری کردنه. وقتی میخوایم خاک، گرد و غبار رو از جایی از سطحی پاک کنیم بهش میگیم dusting. بچه جمع کردن وسایل و اسباب بازی ها رو چی میگن؟ putting away the toys جمع کردن اسباب بازی ها. حالا ما صرفا نمیتونیم بگیم اسباب بازی، میتونیم وسایل یا چیزا رو هم بگیم. مثلا putting away کلن معنی جمع کردن میده. حالا جمع کردن مثلا putting away the things جمع کردن چیزا. حالا اینجا گفته اسباب بازی، ولی خب چیزای دیگه هم میتونیم بگیم. ما باید putting away رو یاد بگیریم، یعنی جمع کردن. بچه ها میز چیدن یا چیدن میز برای صرف نهار یا شام یا صبحونه، اون رو میگن set the table چیدن میز، آماده کردن میز رو میگن set the table. حالا پاک کردن میز، تمیز کردن میز میشه clear the table. اینا رو کنار هم آوردم که شما با هم دیگه اشتباه نگیرید. اون چیدن میزه، این پاک کردن میزه یا تمیز کردن میزه. clear the table. خب توی اینجا یه متن براتون آوردم که توی این متن از تمام اون کلمات، همچنین کلمات جدیدترم استفاده کردم. یک بار از روش میخونم و در اسلاید بعدی ترجمه کل متن رو گذاشتم. متن خوندن خیلی واجبه برای زبان آموزا. چرا؟ چون با کاربرد کلمات و یادگیری جمله سازی آشنا میشن. There are many works to do at home. For example, cleaning the rooms is one of the most important works. Every day we should make the bed and put dirty clothes in the laundry basket. Cooking is also an important work. We need to prepare delicious meals and wash the dishes after eating. Vacuuming and dusting are also daily household. We should use a vacuum cleaner or a broom to clean the floor and remove dust from the furniture. Washing clothes with a washing machine or by hand is another work. Organizing household items and putting everything in its place helps keep the house neat and tidy. We should dedicate some time each day to this work to have a clean and organized home. پس کلماتی که باید یاد بگیرید چیه؟ Make the bed, put dirty clothes, cooking, prepare delicious meals, washing the dishes. ببینید بولدشون کردم و رنگی. Vacuuming, dusting, vacuum cleaner, washing clothes, organizing household items کلماتی هستن که باید یاد بگیرید. ترجمه کل متن رو واسهتون گذاشتم، میتونید برید و دوباره بخونید و ترجمهش رو هم ببینید. کلمات بسیار کاربردی و مهمی هستن.
ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. دوستتون دارم. خدا نگهدار.